سلام، سروشم. 110 فامیلی گیم، 463 اوورال. البته امروز 4 بهمن 1403 است. آزول شماره 2 شیشه های مشجر سینترا. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. اجزا و چیدمان بازی رو ببینیم. این بار قرار پنجره های کاخ رو شیشه کاری کنیم و حالت 4 نفره رو الان چیدمان کردم. کارگاه هایی که میبینید 9 تا هست، به خاطر اینکه تعداد کارگاه ها میشه تعداد بازیکن ها ضرب در 2 به اضافه 1. چون 4 نفره چیدم 4 ضرب در 2 به اضافه 1 میشه 9. برای حالت 2 نفره 5 تا کارگاه اینجا قرار میگیره، 3 نفره 7 تا، 4 نفره 9 تا و به صورت رندوم از این کیسه توی هر کارگاهی 4 تا شیشه قرار میدیم. شیشه هایی که توی بازی وجود دارن 5 رنگ مختلف هستن و از هر کدومش 20 تا اینجا وجود داره. یعنی ما مجموعاً 100 تا شیشه رنگی توی کیسه داریم که به صورت رندوم اینجا رو پر میکنیم. یک که اینجا قرار میگیره، توضیحش رو در ادامه میگم. هر بازیکنی یک رنگ رو انتخاب میکنه، تمام پنجره های همرنگ خودش رو برمیداره، به این صورت چیدمانش انجام میشه. اینجا قرار میگیره و اینها یکی یکی توی قسمت بالاییش قرار میگیرن. بازی 2 پلن داره، پلن A و B. الان پلن A رو میخوام توضیح بدم. پلن امتیازگیریاش متفاوت هست A و B. روال بازی کاملا یکیه با یه تفاوت کوچولو و البته اون تفاوت توی استراتژی بازی هست. صفحه امتیاز شمار بازی که امتیازهای مثبت رو به صورت جدا توی این مسیره باید طی کنید و امتیازهای منفی رو توی این جدوله باید برای خودتون لحاظ کنید. هر بازیکن یک مکعب برای امتیازهای مثبت خودش اختصاص میده اینجا و یک مکعب برای امتیازهای منفی. این قسمت که با اعداد یونانی نشون داده از شماره 1 تا 6 رو دارید میبینید. 1 2 3 4 5 6 به خاطر این هست که بازی 6 رانده و راند شمار بازی هم کاشی های بازی هستن. از هر کاشی یه دونه در میاریم، آبی و زرد و نارنجی و سفید و قرمز. اینها رو به صورت رندوم آتیش میکنیم و از شماره 1 تا 5 میچینیم. 1 2 3 4 و 5 و چون که فقط 5 رنگ داریم و 6 تا جایگاه، طبق اصل نانه کبوتری یک رنگش تکراری میشه هر رنگی که رندوم از کیسه در اومد. این 6 راند بازی هست. هر بازیکن یک استادکار داره که بالا سمت چپ پروژه خودش قرار میده. این بازیکن اینجا، هر بازیکن سمت چپ پروژه خودش استادکارش رو قرار میده و بریم برای روال بازی. هر بازیکنی توی نوبتش از یکی از این کارگاه ها شیشه به دست میاره. هر طرحی رو که انتخاب میکنه همش رو باید برداره. اگر شما قرمز انتخاب میکنید باید دوتاش رو از اینجا بردارید. زرد و نارنجی چون یکی هستن همون یه دونه رو برمیدارید. اگر تعداد بیشتری هم بود 3 تا یا 4 تا، مثل اینجا که 3 تا هست، توی یه حرکت 3 تا سفیده رو باید بردارید. از هر کارگاهی هر تعدادی شیشه برمیدارید اضافیش رو میفرستید وسط. این وسط هم به عنوان یک کارگاه بعداً قابل استفاده است. یعنی از همین لحظه‌ای که فرض کنید من این دو تا قرمز رو برمی‌دارم، اینها رو میفرستم وسط، اینجا هم یک کارگاه تشکیل میشه که بازیکن‌ها با رعایت همون قانون میتونن از تو شیشه به دست بیارن. یعنی هر رنگی رو انتخاب میکنن همش رو باید بردارن. وقتی که شما از یک کارگاه شیشه به دست میارید کجاها میتونید کارش کنید؟ جایی که استادکارتون ایستاده، ردیف زیر پاش و ردیف سمت راستش رو استادکار دستش میرسه. یعنی بدون اینکه نیاز به جابجایی داشته باشه میتونه اونجاها کار کنه. مثلا من اگر بیام از اینجا 2 تا زرد بردارم، اضافیشو میفرستم وسط، استادکارم جایی ایستاده که دقیقاً زیر پاش 2 تا زرد میتونم قرار بدم. و اگر حتی اینجا هم میخواستم چیزی قرار بدم، استادکارم رو حرکت نمیدم. اما اگر نیاز باشه که ردیف‌های سمت راست‌تر به غیر از 2 تا ردیف خود استادکار جایی کار بشه، استادکار به طور اتوماتیک حرکت میکنه، بالای اون ردیفه قرار میگیره. به عنوان مثال اگر من از اینجا بخوام این 2 تا آبی رو به دست بیارم و اضافیشو بفرستم وسط، بخوام اینجا کارش کنم، استادکارم اتوماتیک حرکت میکنه میاد اینجا. پس هر بازیکن توی نوبتش از یکی از این کارگاه‌ها شیشه برمی‌داره، کارش رو انجام میده، میچرخه، به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. اما اگر استادکارتون اومد جلو و نیاز بود که پشت سرش رو کار کنه، ردیف‌های پشت سرش رو دیگه دسترسی نداره. باید یک نوبت به جای برداشتن شیشه استادکار رو برگردونید اول پروژه، یعنی انگار ریستش میکنید میاد سر خط.
و وقتی که آوردیدش اول پروژه دوباره میتونید ردیف‌های جلو سمت راست رو کار کنید. امتیازگیری‌ها رو براتون بگم. این پلنی که میخوام بگم پلن A هست و امتیازگیری‌های پایان بازی پلن A و B با هم تفاوت داره. یک تفاوتی توی استراتژی بازیتون به وجود میاد، وگرنه روال بازی هیچ تفاوتی نداره. هر ردیف عمودی که بتونید کاملش کنید، حالا مثال میزنم، فرض کنید اینها کامل شدن، به محض اینکه کاملش کردید یکی از اونها رو انتخاب میکنید. توی پلن A هیچ تفاوتی نمیکنه چه رنگی رو بیارید پایین و روی قسمت بالایی اینجا قرار میدید که زیرش علامت این فلش به علامت فیلیپ هست، روی این قرار میدید و بلافاصله 4 امتیاز دریافت میکنید روی جدول امتیاز شمار. حالا من رنگ آبی هستم، 4 تا، 1 و 2 و 3 و 4 تا میرم جلو و علاوه بر این 4 که میگیرم، اگر قبلا جاهای دیگه هم شیشه‌ای قرار داده باشم، الان اگر به این صورت باشه و من این لحظه این رو کامل کنم، این رو بیارم پایین، این 4 من به علاوه ردیف‌های سمت راستی میشه که تو شیشه قرار گرفته، یعنی 4 به علاوه 2 به علاوه 2 در جا 8 امتیاز دریافت میکنم، هر ردیف به اضافه ردیف‌های سمت راستش. و این علامت فیلیپی که اینجا هست یعنی اینکه اضافی اینها رو دیگه برمیگردونم به آبگینه بازی. این رو گذاشتن برای اضافی ها و فیلیپ یعنی اینکه این رو برگردون، من این رو برمیگردونم. اما از قبل برای اینکه شما بدونید پشت هر کدوم از این ستون هاتون چه رنگ هایی هست، این بالا براتون رنگ های پشت رو نشون داده که بتونید از قبل اینها رو نگاه کنید و روی پشت حتی پنجره هاتون هم برنامه ریزی داشته باشید. پس به این صورت برمیگرده اینجوری. حالا من باید در ادامه روی دیگه‌اش رو کامل کنم و هر زمانی که موفق شدم روی دومش رو هم کامل کنم، دوباره یک شیشه منتقل میکنم پایین و این بار دیگه این علامتی که اینجا نشون داده به معنی خارج کردن هست، یعنی این رو کلاً وقتی که روی دومش هم کامل شد میذارم کنار. و امتیازگیری ها هم به همون شکلی بود که بهتون گفتم. یه نکته باید بهتون بگم، اینجا رو نگاه کنید، این رنگ هایی که حالا حالت خاکستری دارن به عنوان رنگ جوکر قابل استفاده هستن، یعنی هر رنگ شیشه‌ای میتونید توی اینها قرار بدید، حتی متفاوت، میتونید یکیشو یه رنگ بذارید یکیشو یه رنگ دیگه بذارید. و این هم همه بازیکن ها پشت یک قسمت های از پنجره هاشون این رنگ ها رو دارن. دیگه بسته به شانس داره این قسمتش که کدوم هاش کی برای بازیکن ها رو بشه. علاوه بر اینها راند اول، این راند شیشه های قرمز هست. هر ردیفی که شما موفق بشید کامل کنید، در صورتی که شیشه قرمز توش داشته باشه، به عنوان مثال اینجوری، اگر این ردیف کامل بشه توی راند اول، علاوه بر امتیاز خودش که این رو منتقل میکنیم، امتیاز پایینش به اضافه ردیف های سمت راستش رو حساب میکنیم. چون راند شیشه قرمز هست، به ازای تعداد قرمز هایی که توی این بوده و کامل شده هم امتیاز برای بازیکن لحاظ میشه، یعنی 4 امتیاز هم به امتیازات راندش اضافه میشه. و بازی هم 6 راند ثابت داره. زمانی که راند اول تموم شد این برمیگرده تو آبگینه، راند دوم این تموم شد برمیگرده تو آبگینه، تا راند ششم همه بازیکن ها بازی میکنن. حالا بریم سراغ امتیازهای پایان بازی. پلن A اینجا پلن A و B رو کامل توضیح داده. من اول پلن A رو میگم، بعدش هم پلن B رو میگم. توی پلن A این نقطه سفید ها رو داره نشون میده، میگه نقطه های سفیدی که پایین پنجره های بازیکن ها هست، به ازای تعداد شیشه هایی که توش قرار میگیره اطراف این نقطه سفید ها، پایان بازی بازیکن ها امتیاز دریافت میکنن. گفته بین 0 تا 1 کاشی دور هر نقطه‌ای هیچ امتیازی نداره. اگر فقط یه دونه اطرافش باشه امتیاز نداره. 2 تا بشه میشه 3 امتیاز و اگر 3 تا بشه میشه 6 امتیاز و اگر کامل دور تا دورش رو بتونید پر کنید 10 امتیاز هم پایان بازی به ازای این نقطه هاتون دارید انگار امتیازهای بیشتری دریافت میکنید. و برای پلن B براتون توضیح بدم. توی پلن B دیگه مهم میشه که شما چه رنگی رو انتخاب کنید و پایین قرار بدید. پلن B میگه رنگ غالبتون رو پیدا کنید، یعنی رنگی که تعداد بیشتری ازش دارید. اگر مساوی هست یکیش دیگه فرقی نمیکنه، خودتون انتخاب میکنید. تعداد اون رنگی که بیشتر از همه به پایین منتقل کردید، تعدادش ضرب در تعداد جاهایی که از اون رنگ هست. یعنی اگر شما بذارین اینجا براتون مثال بزنم، اگر همچین وضعیتی باشه، فرض کنید که توی همچین وضعیتی هست
خب اینو باید برگردونیم به سمت پلن بی دیگه. داریم پلن بی رو توضیح میدیم. اگر پلن بی باشه و همچین حالتی باشه، بیشترین رنگی که بازیکن آورده رو باید پیدا کنید که الان بهتون میگم تو این مثاله به چه صورت میشه. رنگ غالبش الان تو مثالی که من دارم میزنم زرد هست. اینهایی هم که کامل شده که طبیعتاً اومدن بیرون، یه همچین وضعیتی داره پایان بازی. اینها اومدن بیرون. تعداد زردها از همه بیشتره، پس رنگ غالب میشه رنگ زرد. تعدادش رو میشماریم: 1 2 3 4 5. 5 ضرب داره 1 2 3 4. 4 تا ردیف هست که توش زرد وجود داره. 5 4 تا 20 تا هم امتیاز پایان رانت هست که به امتیازات توی پلن بی به بازیکن‌ها اضافه میشه. و امتیازهای منفی به چه صورت لحاظ میشه؟ اگر شما یک جایی یک تعدادی شیشه لازم داشته باشید، مثلا اینجا من یه دونه سفید لازم دارم، اگر بیشتر از نیاز اون راند، اگر بیشتر از نیاز اون جایی که دارید شیشه بردارید به دست بیارید، من 2 تا به دست آوردم، اینجا یه دونه جا بیشتر نداره، یکی رو اینجا قرار میدم و اضافیش رو توی آبگینه میندازم. چون یه دونه اضافه آوردم، یک واحد منفی به خودم میدم. به این صورت اگر 2 تا رو دستتون بمونه، دو پله منفی دریافت میکنید، 3 تا 3 پله. و دقت داشته باشید این امتیازهای منفی همیشه یکی یکی اختلاف ندارن. بعضی جاها 2 تا و 3 تا هم اختلافشون بیشتر میشه، یعنی -1 -2 -4 -5 بعد میشه 8. یعنی یه جایی ممکنه 3 پله منفی بخورید با یه حرکت. و حالت دیگه هم که بهتون منفی میده، این یک استراتژی که بازی هست، به این صورته که از هر کارگاهی که کاشی برمی‌دارید اضافیش رو قرار شد بفرستید وسط. این وسط هم به عنوان یک کارگاه برای بازیکن‌ها قابل استفاده هست. اولین بازیکنی که از کارگاه وسط شیشه برمی‌داره، این یک رو برمی‌داره کنار دستش قرار میده، یک واحد منفی برای خودش لحاظ میکنه و در عوض دور بعدی که کارگاه‌ها رو پر می‌کنیم، کسی که این یک رو گرفته این یک رو وسط میذاره و خودش شروع میکنه بازی رو. یعنی هم امتیاز منفی داره، هم یه مزیت داره برای بازیکن‌ها. و توی این امتیازهای منفی هر زمانی که یک بازیکن به ته جدول رسید، 18 امتیاز از امتیازات مثبتش توی مسیر کم میکنه، دوباره این رو برمیگردونه بالا برای منفی خوردن‌های بیشتر. ولی اگر به ته نرسید، پایان بازی هر چقدر امتیاز گرفته بود، اون مقدار از امتیازاتش کم میکنه و در نهایت برنده بازی مشخص میشه. مرسی که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد این بازی دارین، حتما برامون کامنت بذارین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.